زیبای جمله مثل انقدر زحمت نکش عباس میمونیم ها. اهدای جوایز. او چشمه میاد. به به چقدر کیکای خوشگلی داره. ببین اصلا بویی که بلند شده یه وضعیه. Istuch, aber ich funde nicht. خب عروس خانمای گلمون عزیزم میگه من سلام خوشقلبای من، چطورین؟ حال دلتون چطوره؟ خوش اومدید به کانال ما. من لیلی هستم. باز اومدیم با یه پاگوشا یا هم پایوازی. داریم میریم به تهران. پایوازی تهران، خونه دخترمم، خونه دوتا دخترمم پشت سر هم دعوت کردن. حالا نمیدونم یه ولاگ بشه یا دوتا ولاگ. امیدوارم که حسابی بهمون خوش بگذره. شما هم خیلی ولاگای ما رو دوست دارین، پاگوشاها رو. پس بریم ببینیم که چه اتفاقاتی قرار بیفته. حسابی تیپ زدیم هممون دیگه. میخوایم بریم تهران، 2 ساعت راهه. یک مزاحم اومد اینجا میخواد اذیت کنه دیگه. شما حمایت یادتون نره قبل از اینکه بریم لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله رو بزنید. هم زبون و هموطنت حمایت کن. بزن که بریم. دیر شده دیگه بریم ها. آره چون ویدیو رو باید بریزم تو گوشیم. من همیشه در حال سفرم، در حال کارم. جمع خوش تیپا جمعه. ببینم دوستان چه لباست پاره شده. دام جای پنجابی توی دیگه. خب آره. خب پس حواست باشه برای دفعه بعد دیگه میشناسی منو. بسا پاشو. باز برنامه خودتون بچینید. به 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 به. چرا با کتونی؟ خوش فرمون نمیشه. خب ببینم مصطفی. به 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 به. از همه خوش تیپ‌تر قیافه مسعود. چرا اونجوری فیلم میگیری؟ گفتم حرف بزن با هم. خب احساس بده از اینکه سرخ کردی خودت چیه؟ خیلی قشنگه، نگاه کن. سرخ کشیدی بردی. پرسپولیسی هستی یا چی؟ من خودم پرسپولیسی هستم. واقعا؟ آره. تو بریم تو ماشین کارت دارم. سعی کردم که یه ذره تیپم مثل ایران بشه. از اون حالت چیز در میام. چطور شده؟ آسینات خیلی بالا زدی. بده پایین یکم. چی؟ آسیناتو. این مدلش اینجوریه. دیگه بعد یه کاریش بکنی. نه. I'm sorry. دور از من. سوری؟ بیا تو ماشین با هم صحبت میکنی. بریم دیر شد، بریم تهران. چی بگم؟ نکن دیگه تو دماغم که نرو. خب ما نشستیم تو ماشین. سلاطین ابرو. ابروی تو رو نگاه. منم که ابروام به این خوبی. سیاه افتاد. آره چه انقدر سیاه شدی؟ تو آفتابا زیاد گشتی. فقط سایه نیست، سایه افتاده رسول. نرگس میگه لگشتی کرد. معنیش تو خونه. چنان برقص که دل رو او کنی او. چه چیزی؟ من گفتم سرکه‌ای و کچاپ. سرکه‌ای به گرفتم. به به به. کی گفتی مسعود کچاپ؟ جوش عوض کرد. اونو ببینم. اون چیه؟ داغ و تازه هستیم. واه این چیه؟ چیلی. سیر میکنیم دیگه خودمونو برای شام. زیبای جمله مثل من میتونه آرومت کنه. اون لحظه های
کردیم اینجا. اوه وایستادن یا علی نشون اینجا خودش که بقبکی میرفتیم به چی بگیم ما؟ دودو نگاه مسعود رفته بگه که ما گیر کردیم اینجا توی کوچه بنبست اومدیم اشتباهی بعد ماشین عروس اومد یا بفرمایید. سلام عرض کنم. اسمم عزیزم ببخشید از سلام خوش اومدید. من برم از موردی مقدار ببخشید. از قدوم شما روشن شد. قربونت برم. خب تو همیشه عالی. قربونت برم. همیشه عالی. بفرمایید. چطوری قشنگه؟ سلامتی؟ سلام مصطفی جان. سلام. چه شب رویایی داماد عروسا همه دوران جمعی. سلام علیکم. بفرما خیلی خوش آمدین. سلام داری خوبی؟ حالتون خوبه؟ سلامتی؟ سلامت باشین. سلامت باشین. زنده باشین. خوش اومدی عشقم. خوش اومدی. از اول ماشاءالله. عروس اومده کنار هم. یه لحظه چیز کنن. یه لحظه آرزو عروس اومده. برنامه دارن؟ بله. به ترتیب عروس اومده ها. عروس اومده عزیز. میکروفونی شده همه بغل هم باید شما بیا از دوما دیدی باید شما اونجا باید از همین خوب خب جمع شدی در سوادا؟ بغل هم باید حالا اینو میگیری تمیز نه خیر عروس مادا یواش بندازم دف بزنی دف بزنی افتخار شدی کف مرتب دستو بزن دست درد نکنه. عزیزم
حسین چیزی دارم بذارم اونجا. جان اون یکی رو بیار کوچیک‌تر. بیار جوری. نه بیار پایین‌تر بشینه. به طرف بشینه. آره اینجوری باش. آره اینجوری بهتر شد. اینجوری باشه همه بشینه. بشین پایین بانو. خوبه انقدر چهاردونم کنی؟ این طرف هم جا میشه، طرف هم جا میشه. خوبه. آقا بالا میشین یا پایین؟ مسعود اذیت میکنی؟ نه پایین میشین؟ از منم بپرس. اگه اذیت بشه که نه چونه؟ مامان خیلی کوچیک‌ها بشه. فقط این برنج تو آره یه ذره فکر کنم فاصله‌اش کمه. یه ذره فاصله‌اش کمه. دارم میگیرم. آره تو میزون بشینم میگی نه؟ دقیقاً روبروی اینا. دخترمه با سلیقه من نه یک قبول ندارم. خراب گذاشتی برو برعکس. زحمت. چی مسعود؟ چه نگاه خراب نگاه. آره عباس دیگه، اگه آرزو میذاش درست میذاش. بله. اما تو دقت اینا. به نه تلفیگی. آقا بیا نیست. هر کیس یک کورش میتونه. آقا درجا نشست. چالشه. آقا خرابش کرد. نمیشناسی؟ چرا خرابش کرد؟ نه خوبه اندازه است. یه دونه بیا. آره من خودشون کم بوده. با سلیقه تر از این خانم کی دیده؟ This is jelly. یه نگاه به ما بنداز. من نبودم که کارا رو یه چی؟ با سلیقه تر از منم. آرزو؟ حسین میگه منم. زنده نشین. مامان درست میکنه. منو بشین اولی خانم. زنده یه چیکار بکنه با بیاره. ما باید بریم بناشیم همه. آقا من نمیشیم خودت بشینی بهتره. یه چیزی میگی با ما برمی‌خوره. تمام یا نشیدی؟ سلام چطوری؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ مصطفی هستم از کجا؟ مصطفی اسم معروف موسی. موسی این بلازه خودم میاد. نه معروف به مصطفی. نه مصطفی چی شده؟ همون سره وای مصطفی وای وای خاطر وای. وای دیگه همیشه باید کنسل کنم. آره. بریم قوم نشد دیگه. مصطفی میدونی یه ذره جلوی منی؟ یک کوچولو. مسعود کیه؟ امید سلام برسون. مامان نه خرابش نکن. خرابش کردی؟ نه نباید بشینیم. من فکر کردم میخوای قلب نشون بدی. فکر میخوای قلب نشون بدی. قلب. آقا حسینی اینو بگیر. لیلا. واو بابا چرا؟ وای وای چقدر حوض کرد. آرزو چرا انقدر زحمت کشیدی؟ وای خدای من. تو از کجا میدونستی آخه؟ چی؟ همونی که من میخواستم. همونی که من میخواستم. چرا انگوشی چی هم اول اینانتر نمیده کار. اصلا نمیده. اون بر دم پنجره میده. فقط دم پنجره. بذار بین تو نیمه بگو. اذیت نشستی. مشتبه
میشه گوشیمو بزنی به شام؟ میشه گوشیمو بزنی به شام؟ اگه پخشت نکردم اوه نه دیدین؟ حسن؟ زنت لحجهش عوض شد از کابل رفت بکریش از نمیفهمون یاری شدش بس نخیش خدای من Because انگلیسی دوش فارسی همش با هم قاطی شد Because schon ich weiß noch nicht. Österreich ist müde. Österreich ist müde. نگاه چه کرده زندگی بلاگری تو لحاظ میکنه واقعا ولی همیشه همینجور نه خدا وکیلی آرزو همیشه با سلیقه است ولی این دفعه چه کرده لطفاً ویوها بالا سابسکرایب ها بالا همه چی بالا لایک شیر ببین اینم میخواد کانال بزنه اگر دوستش داری این من میذارم براتون برید فالوش کنید سلام علیکم وای خدا چقدر آره مرسی مامان چی گفتی؟ به کی گفتی؟ بفرمایید خب همه سب من خودم چی پس اوه صحنه اینو چیکار کردم نه خواهش میکنم خیلی همه مشتبه حسین آقا حالت چطوره؟ خوبی؟ حسن آقا دایی یه دست تکون بدین بچه ها نخورید همجوری هم نه دیگه سب کن حالا دیگه فیلم افتاد دست من آقا مصطفی بانو زندایی؟ ما بوغیم دیگه ما منم نمیگی هیچ وقت بله دستشون درد نکنه کار خاصی نکردن اصلا اینا لا سلالا نازگل آقا قطع کنم دیگه قطع کنم نه مامان قطع کنم او بده چیزی شکار میتونم یا نه قطع کنم اگه دوست داری اصلا قطع کنم آجام اللهم صل علی محمد و آله حالا به افتخار عباس یک کف مرتب ماشاءالله قهرمان
قهرمان المپیک هست آرزو ولی شطرنج. نه دیگه سلامات فرستادیم. سلامات فرستادیم براش. به افتخارش یک کف مرتب سلامات. بچه ها 2 نفر رو میخوام بهتون نشون بدم، 2 تا از عشقای من که خیلی دوستشون دارم. من که از ایران رفتم اینو اینقدر کوچولو بودن. بیا بقیلم عشق خالش، نازنین خالش، خوشگل خالش. چقدر من تو رو دوست دارم آخه. عزیزم تو هم بیا جیگر من. اینا خیلی کوچولو بودن، من رفتم اینا رو دیدم. خوبید بچه ها؟ خیلی بگید که چقدر منو دوست دارید. خیلی عزیزای دلم مرسی که اومدین تو ولاگم. خدافظ. خیلی دوستشون دارم واقعا، به خاطر اینکه کوچولو انقدی بودن که من رفتم. خدا انقدر زحمت نکش عباس، میمونیم ها. بگو من از چی میترسونی؟ نه ترسون. بعد ازم تو نخور خبر. چجوره نرگس؟ نرگس چطوره؟ عالی نه؟ اصل لامصب. چطوری؟ دستتو نشون بده. اینو نگاه. سر منه. چقدر خوشگل میرقصه. چقدر قشنگ میرقصه. تو منتظر منی؟ شعبده بازی میخوای بکنی؟ باش. کجا بیام؟ ویدیو بگیر، هر کی تونست بفهمه چی کار میکنه بهش جایزه بذار. باش. ببین پر اول به من میگیره. خب بعدش این 5 روز پر من بهت میگه. پر اول بر میزنی. نه دست هم پوشن. چی بار میکنم؟ کدوم؟ نه برای خودم برای من. پر اول به من میگی. فهمیدی؟ بقیه پرها رو من همه رو داره میبینی. پر اول رو میگی بقیه من. پر اول رو میگی. نویه من باید بگم دیگه هفته دیگه اگه اشتباه نکنم 5 پیک. بگین آقا هر کی میتونه بگه. خودم بگو. آقا این شالی که میبینید شال من سفید بوده است. فرناز تو بگو.
این شال مال خودشون نبود. اینجا یه پنجشنبه بازار داریم، بعد تا این ساعت وا بود. نه خیره برای مارک دیور تو پنجشنبه بازار فرامونه. نه به لباس هم نمیخوره. الان شاید بگین مثلا خیلی زد و نقص شدی. از خز بوتیک خرید کردیم ولی خز بوتیک نبود، همینجور رندوم کشوی آرزو رو وا کرد و یه شال یه چیز برداشتم. شال خودم کثیف شده بود وگرنه که من با لباس هم ست کرده بودم. آره حمله بر خودستایی نباشه. زنم بگونو حمله بر خودستایی نباشه. من فن بیانم بسیار بالاست. اینو یکی میگه اینم پوز نیست، سبک زندگی هم هست. این خوشگل خانوم من میخواد یه دنس بره برامون. دنسره مثل این که به افتخارش بزنید. ماشاءالله. ماشاءالله. او چشمه تو چشمات یه عشق میباره تو چشمه مقل کن. آره مثلا من تیکه تو چشمات عشق. من میخونم که کپی رایت نخوره. تیکه مقل کن تو دستات بشم من تیکه مرسی ویدیوهاتو بفرست برام. طرفدارات اگه خواستن بفرست برام. خداحافظ. اینم از من. بچه‌ها خیلی خوشحالم که همگی دور همدیگه مثل قدیم یک خانواده جمع شدیم. اصلا چی میگه تو پوست خودم نمی گنجم واقعا. مراسم اهدای جوایز. دست درد نکنه عزیزم. خوشبخت باشید انشالله. دستش درد نکنه. جفتتون دوست دوران بچگی زنم، دوست دوران بچگی، خواهر، رفیق صمیمی، دخترمه. دیگه چی بگم دیگه؟ یه پکیج کامل. یه پکیج کامل. آره یه پکیج کامل. تو رو باید ببرم. دست در نکنه. دوست دارید باز کنید کلاهتون؟ آره. میگم باز. بله. شعرشو بخونید. شود دیده شود بلکه پسندیده شود. اصلا اینو باز کنیم یا نگاه کنیم؟ نه باز کن. چقدر خوشگل تصویر. خب مرسی عزیز عمه از مراسم اهدای جوایز بانوان. دست در نکنه خب آره وایسا برنده نگاه بکنین همینجوری خوب شد که ازدواج کردم، هر روز دارم جایزه میگیرم به همه مجردات توصیه میکنم ازدواج کنم. چیزای خوبی در انتظارشونه. واقعا خیلی هر روز جشن و مهمونی و تعریف و تمجید و
خب پس میخوایم آنباکس کنیم. آنباکس کنید. الان مراسم باز کردن جوایز دوباره اجازه دیگه هم میگیره. ای والا بابا چه خبره؟ بله حضرت عباسی کار عباسه. به به تبلیغاتش هم افتخار تولید کننده کفشا تولید کننده آقای سید عباس حسینی. تولیدی جناب آقای سید عباس حسینی. همیشه دلم میخواست یه دونه از این کفشای یعنی لیلا ببینم دست بزن. فیزای سنگی هستی به پای منم برم. زن عباسه جان شما بردم خب ولی خب از اینجا به بعد دیگه شالمو عوض کردم بزن. کادوشو بغلش گرفته که کسی نگیره. چرا انقدر زحمت کشیدن دستشون درد نکنه. چطورین دوقلوهای افسانه‌ای؟ واقعا قربونت. مرسی مرسی. شما چطورین جان بگو. وای یکم ترکی بگو زنمو برامون. ببین خانواده ما از هر انگشتشون هنر میباره. آه نه دیگه. اوه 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 واه واه واه. من که نمیفهم فقط دل پوری داره. آره واقعا. مسعود و قلندری نشسته دیگه اصلا. عشق دلم هم که همش در حال زحمت کشیدنه. قربونت برم من فدای تو بشم. یه صحبتی میخوای بکنی؟ آرزو چی میگه داداشت؟ میگه آرزو 1 دقیقه هم زمین نشست. آره باش. خب بریم سمت خودمون. آقا شالمو عوض kerdem. چی؟ Çok güzelsin aşkım, yüreğin. Oh oh oh. Oh. Çok güzelsin, gözlerin de güzel. Her şey. Vagan? Bütün vücudun güzel. Öyle mi? Gerçekten, tabii ki. Evet evet. مسعود حسین میگه شیرینی ها رو تموم کردی. فرناز برای من نگردار. برای من رولت نگردار. جانم دستت درد نکنه. حسین گفت شیرینی رو تموم کرد مسعود. عمه جون عشق من. بچه ها میدونید که چقدر عمه‌مو دوست دارم. عشق منه. تک عمه زندگی قلبم. عمرم فدای تو بشم. خدا نکنه قربونت برم. هیچکی باورش نمیشد. میگفت چه عمه‌ای داری ماشاءالله.
قربونت برم من عزیز دلم عمم هم یکی دونه است، 2 تا یکی دونه با هم شده واقعا مثل قبلا ها همه دور همیم، همه دارن جیغ میزنن دعوا میکنن دستت درد نکنه آفرین چی گفتی؟ Evet نمیدونم چی میگی yok neden sen neden چی گفتی دوباره بگو حالا به فارسیش هم بگو خب مشتبه الان برم دنی وای اون یکی داداش مسعود رفته سراغ جعبه دوم. مسعود جعبه اول تمام کرد جعبه دوم عباس برای منم نگهدار تو رو خدا منم هستم وای چقدر خوشمزن اینا جانم وای نرگس چایت کو وای به ضررها چاق کننده از من بگیر ضررهای بزرگ این یعنی زندگی فکر کردم میگه این خیلی پر از ضرر و چاقیه وای امانت داره من عمه من دنیل مشتبه یه نگاه به دوربین ما میکنی یه سلام کنی چطوری؟ حرف بزنی خورده مصطفی چطوری؟ جمع خانوادگی مثل 10 سال پیش یادته؟ وای وای قیافه مسعود پوکر فیس چایی نیارید رو هندونه ها هندونه شارژ کن بدون رو بار کنی همش هندونه میگفت چای چی نوشابه یا دوغ هم میگفتن نوشابه میگفت نوشابه نداریم حسن اوه خدا نگاه چیکار میکنه چه خبره خود دیگه بده اونم بده بپشتم قحطی اومده چه خبره دست نزن چی بچه ها اگه تو میتونستی دانا بودی یه در بودی دروغ میگی اعتراف کرد اوه خورده خوراک هم نداری مثل من حسن رو ببین یعنی هی میره شیرینی برمیداره میاد خب اینم از ما شب خوابیدیم صبح بیدار شدیم داریم خونه خواهرش اون یکی دخترمه دعوتیم که اونم تهرانه آماده شدیم لباسم چطوره؟ عالی خودم که خیلی دوستش بالاخره دارم تیپ ایرانی زدی. آره تو هم خیلی خوش تیپ شدی خواهش می‌کنم. ماشاءالله مثل همیشه دیگه بریم ببینیم اون یکی دخترم هم چقدر زحمت کشیده این که ترکوند دستش در دستش در نکنه واقعا شبم تا صبح نخوابیده قبلش هم خب مسلما خیلی زحمت کشیده بود آره واقعا تا اینکه آره صبح بدون خواب بیدار شد من فکر کردم میمونه که داره با ما میاد تازه میاد خونه آبیش اونجا هم میخواد کمک کنه دیگه دخترمای من عشق خیلی دوستشون دارم واقعا دختر عمه بعد دیگه آرزو که واقعا میگم دستش در نکنه ترکون خیلی زحمت کشید خیلی مرسی امیدوارم که زهرا انقدر زحمت نکشیده باشه واقعا ولی خب میشناسمشون که چجوریان حالا با ما همراه باشین تا آخر همراهیمون کنیم
دیگه شما اگه تا الان لایک نکردی، کامنت نذاشتی، سابسکرایب نکردی، بکوب دیگه، حمایت کن. بریم ببینیم اونجا چه خبره. دودو میبینی؟ دودو چیه؟ ولی چقدر قشنگه این غروبه. برام که حرمه. چطوری مسعود؟ خوبم. هوا خیلی خوبه. مامان؟ مامان در حال مذاکره است. نازی؟ عزیزم عشق من. بریم رسیدیم شیرینی فروشی. آره شیرینی چی بگیریم؟ به به چقدر کیکای خوشگلی داره. انقدر گشنمونه، یعنی دارم ضعف میکنم. بعد اینو نگاه داره به من چشمک میزنه، میگه بیا منو بخور. خیلی همه چی اینجا هوس انگیز و خوشمزه است. ببین این خامه‌یا خب داره برامون میذاره داخل جعبه. الان از اینا فکر کنم داره میذاره. آره انقدر اینا دلربان ولی اصلا به اینا نمیرسن. وای وای چقدر اینا جذابن. خیلی دلم میخواد. خوش به حالم که به آرزوم رسیدم. بیا جا میگذیم. خیلی خوشمزه است. چقدرم تازه است. سلام. اونجا از سودا عروس اومد پاشو از اون بر بریز خب خودتون جمع کنید دیگه. میچسته بخاطر اون نیامدن مریض نشد. بفرمایید بشید. چی زنم؟ دستتون درد نکنه. کیف میده عروس بودن. بیا زروش. این عشق منه. دوست دوران بچگی و رفیق همیشگی و آره این دو کپ همید من نمیدونم. نه ندارم دیگه این دوتا همیشه بودن. تو چرا دیروز بیا این یه خواهر این دومی خواهر. بیا چسبیده ول نمیکنه. سقالوهای افسان تو من روز میکنم من در رو کو مهدی رو میخواستم نشون بدم. مهدی رو بیار. مهدی رو بگیر برو
مهدی کو؟ یا مهدی یاد بکن باش هلوی من دورت بگردم صورتشو نگاه شکلات میخواد تو رو اینقدر دوست کرده ها چیه؟ خاله لیلا کو منم باش پوشش کنم یکم بیا شکلات بگی از زیر چشمش گیر بیا وایسا بیا اینو بگیر نمیخواد چرا شکلات نمیخواد شکلات نمیخواد عشق من این عشق منه این خوشگل من آخ جان جگر منه بغل من آروم نشسته بالاخره بیا صورتشو محکاری کرده آرزو انگار کتک بود بگی بازش کنم برات میخوره شکلات بیا بگیر بگی خدا یکم از دورتر بگیر منم بیفتم حاله این که ببینید بچه منه ولی یه نفر دیگه داره بزرگش از بس که دوستش دارم من از پسر دخترم منه ولی آره نوه عممه ولی انگار که مثلا خیلی نزدیکه کف پاشو نگاه کف پای خوشگلشو نگاه چقدر جگر لبار فقط لبار نگاه ماشاءالله وش گوش تا 10 تا کوچه اومد که وارد شدیم بوی برنج و مرغ به زعفرون رو نگاه زعفران اصل ایران فقط آره اونجا خوب اونجا گیر میاد سر دیگه اصل باشه نمیدونستم دلم دیگه داره زفت میره واقعا کارگرم مشغول کارم من به زور اومدم تو آشپزخونه میگم من نمیتونم بشینم میگه بابا تو حبیسی برو بشین میگم نه وای نه کار کن واقعا خیلی زحمت کشیده زهراجان دخترمه میتونی برید شاید خونه آرزوجان خونه دخترمه بزرگش مثلا خونه زهراجان دخترمه خیلی زحمت کشیدن واقعا انشاءالله که به خودیاشون جبران بشه لیلا خانم چیکار میکنه؟ چی داریم واسط؟ ببین اصلا بویی که بلند شده یه وضعیه آره اونورم بگیر آدم سیر باشه گوش نمیشه شما که گوش نید حساب گیر شده سفره زنها رو من کم کم یه گوشه اون باش هم بزنی لعاب حسنی داره من تبلیغ میکنم برای بیشتر اشتغال کردن بقیه خیلی زیاد درست کجا بذارم آرزو چیکار میکنی؟ آرزو انقدر کم خوابه بیشتر واسم نخوابید به خاطر به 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 نگاه چه رنگلو بگرفته زهرا جان نمیشه چطوری؟ اینجوری شد خراب نشه وای الان میدم الان یه دونه زهرا بگو بس خب این بس آره بیشتر بکشی سخت میشه اون یکی قابلمه برنجش بندازم یه گوشش کردم اون یکی هم بیاریم پایین اون یکی هم بیاریم پایین خیلی زحمت کشیده زهرا عزیزم این چه حرفیه با یه بچه کوچولو ببین چه کارا کرده
زهرا اینم از سفرمون داریم پهن میکنیم. درم فهیمه خوشگل مجلس مامان عمه بزرگه محمد زهرا چیکار میکنه؟ Ist du, aber ich funde nicht. Ich finde گفتم. Ich finde. اینم از برنج زعفرونیه ما، اونم غذای من و آرزو. دوتایی میخوایم بخوریم تو قابل. بیا حسن اینو ببر. مرتضی بیا. الان این غذا خوردن داره، فقط بشینیم دستپخت شستم. آره دستپخت زهرا اینجا باید. آره نه میام اونجا پیش شما. ما وارد نسیم شهر شدیم گوش خب مازی بیا غذا بخور دیگه، دست درد نکنه. من عاشق این رسمام، برای همسایه داره غذا میبره. عزیزم وای خدایا دمتون گرم. یعنی واقعا اونجا خیلی کم پیش میاد از این اتفاقا. آره اووردش بالا. اینم از چای خوش رنگ ما. بچه ها شاید دلمون میخواد بریم بیرون توی پارک جایی بشینیم یه ذره چایی بخوریم و اختلاف کنیم اگه بشه، اگه آقاییم بذارن ببینیم چی میشه. خب اینا رو بفرستیم برای آقایون. ولی یه کاری میکنیم که بریم بیرون. آره ما زوریم، ما سر مردم زوریم. جو میکنیم. حضوریم از این زهرا اینا با بینندگان محترم خداحافظی کنید. آره تا برنامه بعد. خب عروس خانمای گلمون عزیزم اینا قابل بفرمایید. شما خوشبخت باشید. دست درد نکنه. چقدر عروس بودن خوبه. خدا چه کیفی میده. دست درد نکنه. اینا برای دست شما درد نکنه. دست بزنید. سنجیز بیورو جای حساسش عباس. میخوام بریم. نرگس خانم خوشگله. خیلی خوش اومدید. خیلی ممنون. دستتون درد نکنه. لطف کردید. آقا مرتضی دستتون درد نکنه. جوایز نقدی. خدا راضی به زحمت نبودید. دستتون درد نکنه. چقدر خوشحالی فرناز. خیلی واقعا نصف دینم کامل شده و همه دارم من تشویق میکنم. منم بقیه هم تشویق میکنم. چقدر خوشحالی تو. خوشحالم که هر شب پول نقد به دست میاد. ما شب داریم پول می‌گیریم. یه سرمایه‌گذاری بلند مدت بود. منیر جوایز
مرسی از کسایی که تو این راه ما رو همراهی کردن. کار نمی‌کنیم ولی پول نقد دستمونه. شما هم عروسی کنید. به شما هم پیشنهاد میکنم عروسی کنید. مرسی. خیلی کار خوبی کردید که ازدواج کردید. یه امتیاز مثبت. پیش‌بینی آینده. یکی از موفقیت‌های که باید برید. پله‌های موفقیت طی کردیم. نتیجه زحمات. ان شاءالله برسید به این روز. به این روز. آقایون پیج تو این اتاق نشستن. چرا آقایون اینجا نشستن خانم‌ها اومدن؟ بیا الان قضیه چیه؟ حسین چطوری؟ خیلی خسته ای فکر کنم. چرا؟ تو هم نخوابیدی؟ هادی چطوری؟ تو هم خسته ای؟ مرسی. مصطفی؟ خسته؟ پر انرژی. شبا؟ فکر کنم اسمش یه چیز دیگه است. اصغر؟ دنی جون الان چرا جواب من نمیدی؟ بیننده منتظر. گفتم چطوری؟ اینو بلاک کنید. چی بگو؟ لایک های این ویدیو به 10 تا برسه پاسش دوشو میدم. اوه خدا همه به 10 تا چه قشنگ موجی اومده پایین. آره ببین همون یه تارمود 10 تا کشته داده. مسعود همه رو بیار دیگه جان همه جا میشیم. ما تلاش میکنیم که همگی جا بشیم اینجا. آره اینجا رو قرق کردیم. قول بده به همین فالوور قول بده که از اون قول بگیرید. نگاه کنید به سمت این بچه. این آقایی که ببینید این آقایی که میبینید همه چی دسته. آقای محترم میشه قول بدی به من؟ فعلا تو شرایط خوبی نیست. قول بده بیایی باشه باید مشورت کنیم مذاکره کنیم ببینیم که نظرش چیه. بریم که بتونم بیام ببینم. انشالله خیلی خوش اومدید. خیلی ممنون. ببخشید زحماتتون رو. شما با هم میرین؟ وای رفتم بیرون ولی کانال میزنه مطمئن باشید. من تبلیغتو میکنم. نکن گریه. چی شد آخه؟ آرمینای دوم. یاد آرمینا بخیر. آرمینا هم همجور دلنازه که دقیقا محضر میگه آرمینای دوم. حسینو بگی نگاه چجوری منتظر بایستاده که بریم. وای نمیسته یه قرص خواب چیزی دیشب میدادی خوابش میرفتن خود نگاه خوابالو دیگه بیا خدافزی کنیم استوب بزن. برو همجوری خدافزی کن. نه با هم دیگه بدون تو نمیشه هرگز. خب بچه‌ها اینم از پاگوش‌های ما میریم به سمت قم. تهران رو ترک میکنیم به سمت قم. اتفاقای خیلی خیلی خفن دیگه تو راهه. با ما همراه باشین. به نظرتون بنویسید که چجوری بود این ویدیو. خوب بود بد بود. خیلی زحمت کشیده بودن واقعا. دستشون درد نکنه. خیلی زحمت کشیدن دستشون درد نکنه. ممنون. مرسی که ما رو تا اینجا همراهی کردین. لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله رو هم بزنید. تا یه ویدیو دیگه خدافظ. این میاد ولی من همه رو میفرستم بچه ها. اینا دارن آروم حرف میزنن. چیز رو زودتر. خدا حواس
ما بغلامون طول میکشه چند ساعته. بعد از این هم بغل یه نگاه به دوربین همگی با هم